کرده پس چه کسی پیت راهنما قربونت به خدا و طرف یعنی چونه وقت یاد به ما نه 5 روز بیشتر وقت ما نه ما دو روز ما بیشتر وقت نداریم سیر ساختمون ما چک نه ساختمون دست مورد چه خاطر بیشتر میکنیم با قرآن هیچ کار نمی‌کنیم خب میدونن توی داخلی بونگاه خب الان ما چک میخوایم ما ساختمون دست مورد صبح آرزو زندان آزادی ما چک نمی نظر اصلا آرزو بس آرزو هیچی دیگه پراسه خوبه الان هیچی آرزو دیش چند بین دوباره یه عوضی ده یه دیونی دهش بونه بهتر دوش مثل راق ما مونم دوباره الان ما چه کنیم بابا قرآن ما خسته بیم برداشت ترا بود زان بود کسی چی دوست داری ترا بود کسی چی پرسته کاری بکسی ما هست صبح چی خواستید ساختمون اونم در فقط هر چه نیتری بیا مشکلی نه ما همین روسیم باش مشکلی نه خودم باشی باشه فقط هر چه سریعتر اگر روبی فقط یه کارش بگی چی بیا دست در نکن قول بازو خودتون خدا میگه چی میخوایم ببینیم که یا صبح راست ساختمون ساختمون دست مورد خاکی ساختمون خیلی زد میگه ولی تلام فراسر بود من نیدونم من سه ماه که امروز دوباره بیا ما سکی دوباره آبرون بده چی بله چیه؟ بفرم چی؟ سلام خسته نباشید سلامتی سلام بفرمایید آقا احمد بله در خدمت میگم با من وکالت او موردی که انجام داده بنده خدا یه مشکل براش پیش اومد نیومد نتونست بیاد این پرونده تو مخاطر چی مشکل موضوع پرونده در مورد آقای بچیز بود؟ بله خوش بود من خودش یه بنده خدا مراسم چیزی داشت نتونستم یا رفت شهرستان بفرمایید داخل بفرمایید بفرمایید این مورد تو چیه هر روز شما موردی ما خب بخاطر چیه شناسنامه اون بود یا آرزو خب آرزو شناسنامه اون بود درست بخاطر همین مورد ما شکایت کردیم شناسنامه چی برده بود؟ پرونده و تو سپورت هیچی نگفت؟ نه زیاد توضیح نداده بود ما والا آرزو طلاق دام خب بعد یه مدت بیام ما همیو تا 2 ماه زینه تنم در فوش طلاق داشتم آرزو کجاست؟ آرزو داخل زندانه به خاطر یه مسائلی جادو چیزی و از این چیان رمان شکایت کردیم الان داخل زندان یه حکم سیش برینه تقریبا یه 5-6 هفته بود داخل زندان الان خب یه هیچ پرونده ما هم میگه آرزو رو طلاق دام بعد یه مدت رسان رو معلوم نیست و رفت اسم خوش وارد شناسنامه میچرده یعنی میشه هم چیزی یه نون فعلا ما پرونده ندیدیم هم وقت رو فرستادیم یه ما هم به خاطر این آورچی صحبت خیلی میره وقت اون خیلی وقت من خبری ازش نمیدونم چی کنم پرونده تا کجا پیش رفته را والا تا جایی که فقط یه نفر چی با جلب سند اومن ایرو همین با کی جلب سند کرده؟ حتما سند ازدواج به آرزو بسنده که اصلا ایرو خدیجه خانم این ماجرای چیزم به آقای وکیل بگید که دیروز مدیر این همسایتون فراست آره آقای وکیل این فراست همیشه با این آرزو هم دست چیش میشه؟ فراست هیچیش نیبود فقط خوش ایگه یه نسبت فامیلی باش دارم الان هم گفته البته قبلا اصلا گفت هیچیش نیبود الان اومده گفته نسبت فامیلی باش دارم ما هم شرط کردیم که فراست هم دست آرزو خواهرشه و الان ایدونیم که چیکنیم که سند ازدواج که فراست بود پیش اینا دادخواست دارید طرف؟ خواست ما چیه شما ببین اگر مورد سند نه در مورد فراست دادخواست نداریم ولی در مورد دوتا داریم شما ببینید وقتی طرف دیگه راضی نمیشه و بنده خدا هم زندانه یه سندی که گفتی پیش چی خانم فراسته؟ خب شاهد چیزی داری که مثلا سند پیششه؟ من جناب باشم ما خلاص شاهد چیزی نمی‌فهمم ما یه حدس و گمانی زدیم چون شاهد فراسته همه
شما یه فردا تهمت چیزی بزنید خود پا رو گیر میفتن. خودونو خودم حالا نه شکایت هیچی انجام نه، فقط خموزینم یه حدسی به میتونه با هم رسید. میتونی یه روز بیاریش ما باید صحبت کنیم اینا جریان چی؟ آقای وکیل خیلی آدمه بعد از این کثافته نی باید میتونیم با راحتی باید صحبت کنیم. دوش اصلا معلوم نمی کود زنه میتونی باید ترفندی بیاریش ما باید صحبت کنیم. آوردنش راحته چه بخیم بیاریم باید صحبت کنیم، ولی مون تا میخوام دیگه تا زیاد بالا نکشه. همینجا خودمونی حلش کنیم. نه وقت ما رو بگیر، نه وقت خودتون رو بگیر. ما خیلی تلاش کردیم، یعنی آرزون اینقدر باش صحبت کردیم، حتی اینقدر پیشنهاد داشتیم چی به سند ازدواج بیار، ولی این کار نچه. دیش حتی ما زندان باز قبول نچه چی بگو. اصلا آیا چی معلوم نیست آرزو اعتراف نچرد تا مثلا سند ازدواج یه باری گفته دیمه یه باری گفته معلوم نیست درصد صحبیه پای چند نفر هم جیه چی عوضون من فقط اسمونه که میشناسم. سند چجوری برد؟ خدای اصلا معلوم نیست شناسنامه اصلا نیست. سند پیش ما نبود، شناسنامه برده وقت زردی سند زردی بخاطر همین من وقت زندان دیگه. الان بعضش خود زدای ما الان شکایت نشدیم خودی چی بخاطر اون بچی الان دوباره ما الان به کلانتری هم چند سپردیمه. اونو گفتن یه نفر شخص اسم چی کار رو انجام داد ولی فعلا معلوم نیست ما نمیدونیم چند نفری هم دستگیر شده ولی او برای که زن اینا میکنه او نه دفتر نه مکان ثابتی داره چند وقت کلا خیلی این کار زن اصلا اینا خیلی هم دارم پیگیری میکنه. فقط نگاه کن برادر چند وقت نمیدونم کیه داره زن میکنه توی استان ما. الان یه پرونده هم به نام تازه اومد پیشم تقریبا دیروز اسقر بود اسمش. اسقر؟ آره یه پرونده‌ای داشتم اومد پیشمون. گفت همینجوری خانمم رفته من زن کرده و نمیدونم با مادرم و دیدم نه همین زیان حالا با فردا هم برم پیشش اتفاقا. الان والا ما هم نمیدونیم چه زیانه چه کسی من چقدر هم پشتش برو چیتری کار انداخت. بعد جالبیش اینه جناب ما رفتیم تا او اسم ما هم داخل شناسنامه چیش داخل ثبت احوال هم ثبته. یه معلوم نیست نه حالا پلیس دنبالش الان تا رئیس سمت خیام ما نه خبری خیلی فکر کنم حرفه‌ای باشه. اینا فکر کنم یه باندن. حالا خبر نداریم حالا ما داریم می‌خوام هر چه سریعتر دستگیر چون واقعا زنده ما دو نفر خراب شده. آقا حالا شما بفرمایید بشینید بشینید تا بیشتر در مورد پرونده بفرمایید بشین. ببخشید برنامه. نه خواهش تو الان پرونده ما سیتون پرونده رو باید بیان بکنم چون بنده خدا رفته. نگاه کن باید مثل که از اول صفر باشه باید بخونم دقیق این نکات ریز شده در بیارم این مشکل از کجا بود. ما هر چیزی مثلا بگم آقا هر حرف مثل ماسید الان مشکل ما چون هنوز دوباره تنیس اگه بشه یه رضایت هم بدیم اون بنده خدا بیاد بیرون گناه داره. آخه نه اصلا باید داشت مثلا اگه واسه زنده ما خراب بکنیم من بخاطر این چه میشه زنده اصلا یا کن مثبت چون زندان به خاطر همون شاد مثلا مثلا ای آب چی شد؟ خدیجه بیا درد تشنه شوید درام از ما باید سکن اون بذار او آرزو کسی داخل زندانه بذار باشه ببین همین فشار زندان چه روش باشه این خودش اعتراف میکنه یعنی مخوام من داشتم مثلا خواستم با اون بگی پیگیریش کنی یا فلان کنی ها خیلی بدتر میکنه. بعد آقای وکیل تقریبا 2 ماه حبس برای آرزو بریدن. خب همین که رفته پیش رمال اما قاضی گفته که میتونه با وثیقه یا پرداخت جریمه نقدش که 50 میلیون آزاد بشه. اما خوشبختانه پدر مادر همچین پول ندارن بخوام بهش بدن. همین فراستی چیزی ما ترس می‌سیم فراست احتمال داره هم یه سند ببره آزاد. الان همینه ما ترس ما خاطر می‌بینی اصلا پرونده چه حتی رفتن داخل زندان قبول میکنن چی بیان بگن نه چطور این کار انجام دادن حتی ما باشیم پیشنهاد نمیشه وزارت و توی دیم فقط قاضی این قضیه بشینی بره تموم کنیم ولی قبول نکنه حاضر اندران مثلا ولی این قبول نکنه. من چقدر عوضی حالا شما نگاه کنید فردا به این لاریه نیست نذارید بیرون. ماشاءالله بزنش که اصلا این از لحاظ مشکلات اعصاب و روان مشکل داره. مشکل هم داره بعد به خاطر الان آره بیشتر تو کار رمالی و جادوگری من حرف میزنم داخل همین الان اگه ببینید مستندات داری برای همین فراست میتونن شاکیش بشین. یه نکته دیگه هم هست آقای وکیل ما میتونیم پرونده پزشکی آرزو رو بزنیم رو پنل که آزاد بشه فعلا چون پرونده داره که مثلا دیوانه است و مریضه تو تیمارستان بستری شده. ما نمیخوایم دوباره این دیوانه آزاد بشه. خب این بنا کن آقای اپراتور هر چیزی یه روال قانونی هم یه حد و حدودی میتونه داخل زندان وایسه. درست. تا آخرش که نمیتونی وایسه داخل زندان. با اینا حتما
تکلیفش روشن بشه. درست دلیل نمیشه که الان فرض کنیم هم 1 ماه 2 ماه داخل زندان باشه، آخرش چی؟ آخرش برمیگرده میاد اینجا. خب هم الان هر کاری که فقط به دست راحت بود. و نمیشه که با یه نگاه کن ما فوقش آقا قانون براش ببره آقا فرض کن 2 ماه نه 2 سال ببره. آخرش میخواد چیکار کنه؟ نگاه کن باید تکلیفش روشن بشه. درست. تکلیفش الان همینه. خب ما دنونی آقا با رضاون خوش باش صحبت کنیم اصلا هیچ چالش نیم با زبون بد صحبت کنیم هیچی نیفهم فقط سر یک کلمه تچه چه آقا ما مشکل است براتونه مشکل ما است. به خاطر همین به شما وکیلان رو آوردیم رفتیم او وکیل جفتیم از وقتی که اومده فقط که پرونده پیچیده ای حالا نونیم اصلا پیچیده کنیم بعد شما فرستاد بدون هیچ اصلا و تو توضیح الو خوبی آقا من خودم زنگ ببخشید نه من خودم زنگ میزنم الان خب باشه چشم حالا من پرونده‌تون رو بخونم. حالا اگه میشه شما یه لایحه چیزی ثبت بکنید که آرزو فعلا آزاد نشه. ما یه نگاه کن هر چیزی روال قانونی داره. اینا یه تکلیف رو همون آرزوی باید این حدس سالی‌تر تکلیف روشن بشه. بحث همین فراست هم باید بیاد. اصلا ما کار فراست نداریم ما فقط دلی میخوام آرزو ببین کی داره مثلا آرزو رو شارژ میکنه؟ مطمئن یا فراست یا او دیش هم موضوع نیست اینا نه نگاه کن علت یه معلولی داره. هر چیزی یه مشکلات خودشه داره. این بالاخره یه جا داره بهش آمان میده یا داره بهش شارژ میشه. اگر نه دلیل نداره چون زیاد سنی هم نداره فکر کنم. نه بابا بچه‌ای یه داره یکی داره پرش میکنه. آقای وکیل ما قبلا پیچیدیم کار دیشه وقتی دیش وقتی زندان اصلا حتی حق ملاقاتی نداره حتی تماس هم میتونه باش بجاره الان بعد از مدت ها وقتی آرزو و درد سربست یعنی همین کار و مالیش که انجام داره الان ما شک شده میشه طی فراست این کار کرده بعدش وقتی که این جریمه خواست پرداخت کنه یه مقدار پول هم اوه ای رو ما باش سه میشونه چقدر بود مقدار پوله؟ خیلی بالا بود مثلا 40 میلیون بود 40 میلیون مبلغش بالا بود ما هم شک کردیم گفتم شاید اینو یه جای آورده بعد الان این پول هم تخمون نگه داشتیم تا تکلیفش مشخص بود نگاه کن برادر من کارت ویزیتمو بهت میدم خب کارت ویزیتمو بهت میدم شما زنگ بهم بزنید خب زنگ بهم بزنید ببینم تکلیف چیه پرونده‌تون هم بکنم مطالعه کنم فقط لطفاً این پرونده رو بذارین تو اولویت. خب شمارمونه خب زنگ بزن اینا آقای وکیل لطفاً این پرونده رو بذارین تو اولویت ما زودتر از شر این دیوونه خلاص بشیم واقعا خسته شدیم. شما بنده خدا دیگه همکار بود زنگ به من زدن اینجا ولی خب قانون با خودت میومد اونجا یه آخه نه اصلا خبری برای چه جوریه فلان آدرسم برای من فرستاد اینجا به زورم پیدا کردن آقا خیلی وقت تا ما خبریش نه زهر زنگ چیزای گوشینه جواب میدن مثلا با هم قاشه درجه پرونده بود کلا خودمون درست باشه چش الان من مزاحم میشم عزیزم شاید درست میشه آره این وکیل کاربلدی باید باشه. مشکل داره اصلا ما با هیچی اول اصلا این کار خیلی اصلا عجیبه الو بله احمد چه صحبت روانی مثلا خیلی ثابت کی خودم داری چه صحبت داری بهتونی با آره داری مثلا کی آرزو روانی آرزو کاری که چه صحبت من
بخیر بگی روانی نیستی قطعه یه چی معلوم میشه روانیه بعد وقت خوب زندون خوشی گذره بعد یا نه یا آزاد کنم من دارم در و در گردان چون مدرک منم با علی تازه نه بیا به زندان بیا به سرا بیا آزاد کنم 20 ساله احمد باش سلام که آرزو میخوام الان این راهی بنام جلو پا به نفع تهسه به نفع من هسته سیکو گوش حرفم بجه تو الان زیاد سنی نوری بخیر برای زندان باشی خب ما هم دلم میخواد بیشتر به آبروم در خطر باشه خب بیا گوشم بجه بیا اگه سیمو بگی سند ازدواج کنه یا آدرس اون طرفی که اسم من چرده شناسنامه خود سیمو بگی ما هم قول دیدم و تمام شکایاتی که بر علیه چردم صرف نظر کنم و زندون آزاد کنم بیاد سیکم بیر راهنه من بیام تنها آزاد کنم سیکو الان کار داشتی چه زنگ زدی یاد سه چپتا باند خواهد چردم این خواهم الان باید بگم و پیشنهادمو فکر کن بشی تا آزاده بیده نه هیچ موقع آزاده بوی نه چیزی بینی میرانه بتیگم هر فکر ما خود بود سعی کن آرزو بار آخر بوزن بزنیم احمد خدا پس بلش که اصلا این خواد جواب گرده زنزینی بیرون آزاد اما به نظرم همین الان برای تای پراست برای میدونم سمت ازدواج تای پراسته اما دستشون به یه کاسه خون تمسون دوش با حرفت پراست مشخص و بیچی دستشون به یه کاسه همه تینه پراست دونه من نمیدونم چی دیگه خیلی زگه نتیش بود سیخمون بدی بود علی چی طرف رو آرده شکایت کرد خب خیلی نمیخوام شکایت کنم فقط برای پرس کو برای تای پراست بگی سمت ازدواج سوش شردینه باش یکی تا ولش کن میخوام باش حرف بزنم ساعت تا بود بالا نه خب فقط منتظر بودیم که چی میشه شب حاکم بدون اجازه میاد آخه تو برو چه کنی خودی ما هیچ نباید میخوام چه دست چی برو دوباره در سخت ایجاده که
این خیلی عمل بعدم در اون 3 دقیقه خبری نیست سر تکس نیست این خیلی خیلی من چیزی با آرزو در ارتباط میگه اون نتیجهش بیاره کنم سند ازدواج این تلفن نیست. اول تمام مدارج فراسته این داخل کی بود بود نجات همه چی این چی چه نیست؟ فقط زود باش ببین نیاد و پراسد نیاد. زن چقدر مدرتونش فقط ببین آقا احمد پرنده رو به هم نریزین دقیقا همون جوری بچینش رو خوب به هم نریزین. خدیجه خانم تو ببین برو حواست به در باشه. خدیجه خانم برو حواست به در باشه. چیزی صبر کن نیدیم اصلا این خبری نیست چی نیست خدیجه خانم خواستیم بریم از این طرف بریم بیرون. چی میگم با دپتون 10 دقیقه. برو اینم صحبت باید حتما این کاری داشته بود قشنگ نگاش کن ببین چیه. انتقال اینه انتقال بعد انتقال بعد به حساب دفترخانه نوشته دفترخانه ازدواج. ببین خدیجه خانم فقط زود از جا بریم تا نعمت فاسد همه چی قشنگ بذارین سر جاش. شک نکنه اصلا چیزی بهش نگی. برست به این تلفن بگم. اما این خیلی تلفن نمی‌گیره بره.
آقای فتیده احمد چی بازه؟ آقا احمد ببین، از این که همسایه شما رو نبینن. خب از این ور که همسایه شما رو نبینن. آقا احمد رسیده چیه؟ انتقال وجه؟ بعد به حساب دفترخونه یه چیزی همچین زیری زمزان بریم بچیده احمد حالا تو چی بچی دیگه اگر شکایت کنیم ممکنه مثلا آقا احمد صبر کن، بذار بریم تو بانک بفهمیم دقیقاً چی. بزن به وکیل. بذار بریم از تو کلانتری. خب تبریک میگیم کلانتری، از کلانتری یا دادگاه نامه بگیریم روی بانک که بریم روی بانک ببینیم دقیقاً آدرس این کجاست. خب ببینیم دقیقاً چیه. اینجوری بهتره. نه بذار اول بریم مطمئن بشیم این جریان چیه. اول بریم شکایت بکنیم تو کلانتری، چون باید قانونی باید بریم دنبال آدرسش. توی بانک همینجوری بهمون نامه نمیدن واسه این مورد. نمید خب ببین نمیذاره بفهمه. بابا خدیجه خانم اصلا ربطی نداره به این بفرست. اصلا نبفهمه داشت آوردین. اگر ما مستقیم نبیم و چی باید اول بریم کلانتری نامه رو موچه بریم بانک. رفتیم بانک این شماره کارت همه چیز یاد بالا چون این رفت حساب چی. وقتی شما دادگاه هر چون کلانتری یا دادستان هر چه نامه اون وظیفه‌شون چی کار انجام بده. این کار چه انجام ما کارمون راحته بودیم بفهمیم مثلا طرف چی رفت حساب چی این مبلغ و این مبلغ هم گفت رفت حساب چی. چه نام بیرون چه میشه چه فراسنی بود. 900 من خیلی پیل زیر حساب چی نگو زیر پیل کوور دی عوضی باید همون اول شک می‌کردیم که فراست توی ماجرا دست داره. نبیاش های پروفیلی خبری باش نبی هستن هیچ. احمد یعنی از این بهترین آدرسی دفتر کنیم. بله دیگه. باید بفهمیم نه اصلا ایپی و این 50 میلیون رفت حسابی آرمی چیرون را سیتی است ایپی رفت حسابی سیتی. خدا کنی چی یعنی همین بود. اگر نبوده احمد بدبختی از این طرف و مطابق بزیزنه از این طرف میفهم خوی خواب اصلا ما اینه بریم نه آقا هیچ سنه اصلا ما بریم بفهمیم پیل ما سنه که الان چی داری بعد از خود رای سیتی ان خدا کنی چی خوش بود ان شاء الله چه خوش مطمئن بود حتما بود هیچ پیش برسه یه داشته برات تو اختر دادن خدا یه سیاسی چه فراست بعد ما باید دوش چشم میشه اون رفتن دنبالش یه وزیر چی نیست تو بند به کام سری ما رو آرزو کنید همین شد زیتا آرزو بیدی یهوی ببره داخلی مش ببره چی راست سون داد بلش داخل بلش من نبا هیچ آتو سایکل نفهمه چه فرانسه چه بمون نفهمه دیدی